از بدعت روزخوانی بر امام حسین رضی الله عنه تا توهین به الله، پیامبران و ملائک. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. بگو ای اهل کتاب، در دینتان به ناحق زیاده روی نکنید و از خواستهای قومی که پیش از این گمراه شده اند و بسیاری را نیز گمراه کرده و از راه مستقیم منحرف شده اند پیروی نکنید. تهمت به الله و رسول. خدا بر امام حسین روزه خونده، پیغمبر بر امام حسین، خدا بر امام حسین روزه خونده، پیغمبر بر امام حسین. اگر نه از قبل از اینکه خدا کون را خلق کنه برای حضرت سید الشهدا، خدای تبارک و تعالی به جبرائیل امر فرموده برو روزه بخوان. خود خدای تبارک و تعالی روزه خوانده، خود خدای تبارک و تعالی روزه خوانده. خدا روزه میخواند، خدا روزه میخواند، خدا روزه میخواند، ابراهیم گریه میکند. و حضرت ابراهیم وقتی این روزه را که میخواند از خدای عالم برای خودش و برای فرزندش و برای امام حسین طلب جایگاه رفیع میکند. تهمت به انبیای الهی. همه انبیا برای امام حسین گریه کردن. روایات صحیحه داریم ما. زکریا از انبیایی است که 3 روز برای امام حسین مجلس روزه گرفت. زکریا از انبیایی است که 3 روز برای امام حسین مجلس روزه گرفت. تهمت به ملائکه. ملائکی که خدا اونها رو برای گریستن نیافریده، اونها برای سید الشهدا گریه میکنن و تنها کسی که ملائک برای او گریه کرده اند امام حسین. تنها کسی که ملائک برای او عزاداری میکنند سید الشهداست. و جبرائیل شده باز روزه خوان، جبرائیل شده باز روزه خوان و جبرائیل شده باز روزه خوان. حضرت نوح و کسانی که در کشتی هستند شنونده و حضرت نوح قاتلین امام حسین رو لعنت می کند و خدای عالم کشتی او را از غرق نجات میده. الله سبحانه و تعالی می فرماید وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. و البته شما را با چیزهایی از قبیل ترس و گرسنگی و زیان مالی و جانی و کمبود میوه ها می آزماییم و مژده بده صابران را. آن کسانی که چون مصیبتی به آنها برسد گویند ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می گردیم. آنان درود و رحمت خدا شامل حالشان است و ایشانند هدایت شوندگان.
رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند النیاحه من عمل الجاهلیه، یعنی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نوحه خوانی از عمل دوران جاهلیت است. من لا یحضره الفقیه جلد 4 صفحه 271 و بهار الانوار جلد 79 صفحه 103. به پیروی از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، خاندان ایشان با رفتاری که مردم ناآگاه و جاهل به هنگام سوگواری انجام میدادند به مخالفت برخاسته و راه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را گوشزد میکردند. قال امیر المؤمنین علی ينزل الصبر على قدر المصیبه و من ضرب على فخذه عند المصیبه حبط اجره. یعنی امیر المؤمنین علی رضی الله عنه فرمود صبر به اندازه مصیبت به انسان میرسد، یعنی هر قدر مصیبت سنگین تر باشد الله به انسان بردباری بیشتری میدهد و کسی که در مصیبت بر ران خود بکوبد اجرش تباه می شود. نهج البلاغه ترجمه فیض صفحه 1143. و امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب رضی الله عنه به رفاعه ابن شداد نامه فرستاد که و ایاک و النوح علی المیت ببلد یکون لک به سلطان، بپرهیز از این که در سرزمینی که صاحب قدرت هستی برای مرده نوحه خوانی شود. کتاب مستدرک الوسائل جلد 1 صفحه 144 و بهار الانوار جلد 79 صفحه 101. بر اساس این روایات و روایات متعدد دیگری در مراجع اهل سنت و تشیع، نیاحت و روزخوانی حرام و از اعمال جاهلیت است. پس نعوذ بالله، آیا الله متعال و پیامبران و ملائک علیهم السلام مرتکب حرام شده عمل جاهلی را انجام داده اند؟ ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. و چه کسی ستمگرتر است از کسی که بر الله دروغ ببندد یا آیات او را تکذیب کند؟ همانا ستمگران رستگار نمی شوند.